بریم چند تا هلو بچینیم برای کمپوت هلو. به به، اینم هلوها. اینا هلوهای زعفرونی هستن. جون میده برای کمپوت. این سبد مال مادر شوهر عزیزمه که من ازش دارم استفاده میکنم. واقعا چه زیباست. سلام، روزگار بر همگی خوش. امروز میخوام کمپوت هلو آماده کنم. مقدار هلو 1 کیلو، شکر 300 گرم، آب 2 لیوان. من مقدار شکر رو کم میکنم. 300 گرم رو میکنم 200 گرم، چون هلو شیرینی خودشو داره. مقدار هلوی من 2 کیلوست. 2 کیلو هلو، 400 گرم شکر، 4 لیوان آب. قبل از اینکه بخوام هلوها رو پوست بکنم و خردشون کنم، شکر آبش رو آماده میکنم. خوشحال میشم برای درست کردن این کمپوت هلو منو همراهی کنید. قبل از اینکه بخوام هلوها رو آماده کنم، پوستشون رو بگیرم، خردشون کنم، آب و شکرش رو آماده میکنم. به اندازه هر کیلو هلو، یعنی 1 کیلو هلو، 300 گرم شکر و 2 لیوان آب. ولی چون هلو خودش شیرینیشو داره، برای 300 گرم شکر 200 گرم شکر در نظر گرفتم و 2 لیوان آب. زیرش رو روشن میکنم که شکر فقط حل بشه. نمیذارم قوام بیاد. در حدی که حل بشه خاموشش میکنم. من با چاقو
نازک پوست هلو ها رو میگیرم. شما هر روشی رو که دوست دارید انجام بدید. میتونیدم چند دقیقه هلوها رو داخل آب جوش قرار بدید تا پوستش گرفته بشه، ولی من از چاقو استفاده میکنم. هلوها رو پوست گرفتم، الان خردشون میکنم. خب بعد از اینکه خرد کردم میریزم داخل شیشه. شیرش خنک شده، میریزم داخل شیشه ها. شیشه ها رو میذارم داخل قابلمه، پر آب میکنم تا لب شیشه ها رو بگیره. میذارم روی شعله ملایم، میذارم بجوشه. بعد از این جوشید میذارم 1 رو بمونه با شعله ملایم بجوشه. شیشه ها رو برمیگردونم که اگه نشتی داشت خودشون نشون بده. نگاه میکنم ببینم نشتی کرده. خشک خشک. هوس هلو کردید؟ در دسترستون باشه. در دسترستون. خدای چرا نمیتونم بگم من. 3 2 1. کمپوتای هلومون آماده شد. تا فصلشه درست کنید. زمانی هم که هلو نیست کمپوتش در دسترستون باشه. درست کنید، همراه با خانواده میل کنید، لذتشو ببرید. نوش جان. تا فعلا خود هلو هست، تازه استفاده کنیم. میوه تازه یه چیز دیگه است. مخصوصا بخوای خودت بچینی، لذتشو ببر.